خانم نیره انصاری، ممنون بابت اینکه امروز رو با ما هستید. همونطور که میدونیم 10 اکتبر روز جهانی مبارزه علیه اعدام هستش و ما میخوایم به همین مناسبت به مسائلی که در ایران مطرح هستش بپردازیم. میدونیم که در 2 سال گذشته پس از آغاز انقلاب ژنژیان آزادی، اعدام ها در ایران بسیار گسترش یافت و اکنون 2 از زنان فعال در ایران، خانم شریفه محمدی و خانم بخشان عزیزی، هر دو حکم اعدام گرفتن به دلایل سیاسی. ما میخوایم امروز شما تحلیل کنید اینکه جرایم سیاسی چرا باید در ایران وجود داشته باشه و اساساً حکم اعدام برای افرادی که به دلیل آزادی بیان، به دلیل فعالیت‌های سیاسیشون دستگیر میشن، در قوانین بین‌المللی چگونه تعریف میشه و نظر شما در این مورد چی هستش؟ درود بر شما خانم محمدی عزیز و بینندگان و شنوندگان محترمتون. ببینید، در رابطه با مسئله اعدام و نقض فاحش حقوق بشر در ایران میتونم بگم که در کشورهایی مثل ایران با حاکمیت اسلامی اعدام بیشتر از اینکه تبعیت از فقه امامیه کرده، یک هدف سیاسی هست که برای رسیدن به مقاصد سیاسی یا حفظ موقعیت خودشون انجام میدن و در واقع از منظر این نظام مذهبی استبدادی اجرای مجازات اعدام طرد ابدی مجرم از جامعه رو همواره به همراه داره و در نتیجه با پایان دادن به حیات مجرم تصورشون این هست که جامعه رو از خطر بالقوه بزهکار مصون میکنن. با توجه به اینکه در ایران مجازات مرگ چیزی نیست مگر اون ابزار دولتی که در دفاع از خودش در برابر هر نوع آسیب رسیدن به اون شرایط حیاتش بدون اینکه نسبت به پرسش یا هر شرایطی در این باره توجه بکنه، این اقدام غیر انسانی رو انجام میده. بنابراین عدم وجود یک واکنش عمیق نسبت به جایگزین پیدا کردن برای چنین سیستمی که خودش مولد و پرورش دهنده این جرایم هست و به جای پیدا کردن بدیلی برای اون، جلاد مورد احترام و افتخار قرار میگیره که مجرمینی رو به زعم خودشون اعدام کرده و تنها یک اتاق یا سلول دیگه‌ای رو فراهم میکنه برای ورود مجرمین تازه. بنابراین خود نظام نوع و مقدار جرمی رو که مورد مجازات قرار میده رو تولید میکنه خودش و یکی از نقش‌های اصلی حکومت اینه که محکومیت رو کنترل میکنه، به ویژه برای اون مجازات برقرار میکنه، تعیین میکنه و در حقیقت میدونیم که مجازات اعدام غالبا در پی اون دادرسی‌های غیر عادلانه و بدون دسترسی به وکیل منتخب متهم صورت میگیره که این میتونه محصول وضعیت بی اخلاقی و وحشتزایی باشه که تحت شرایطی و توسط حکومت بر مردمان جامعه القا میشه. در رابطه با جرم سیاسی که شما مطرح فرمودین، ببینید اساساً جرم سیاسی در یک نظام غیر دموکراتیک و نظام بسته صورت میگیره. در غیر این صورت ما در کشورهایی که نظام دموکراتیک داریم به قوانین جزاییشون مراجعه بکنیم میبینیم که اساساً حد اکثر و اشد مجازات حبس ابد هست که اون هم باز دوباره یک تاریخ و پریود مشخصی داره. ولی در ایران با توجه به اینکه آزادی بیان اساساً وجود نداره عملاً، اگرچه در قانون اساسی این رژیم آزادی بیان مطرح شده اما مشروط به شرط بعد از خودش هست. یعنی میگه که آزادی بیان وجود داره
مگر اینکه در مغایرت با موازین اسلام و شرع و اینها باشه. بنابراین این شرط بعد از مشروط بودن یک شرطی بعد از خودش اساساً اون ساختار قانون اساسی رو مخدوش میکنه و دیگر اصولش هم به همین ترتیب هست که در اینجا نمی گنجه که ما بخوایم بیشتر راجع به این موارد صحبت بکنیم. بنابراین جرم سیاسی در ایران فلسفهش به این جهت هست که اساساً آزادی وجود نداره، یک نظام دموکراتیکی نیست، نظام مذهبی ایدئولوژیکی و استبدادی هست. بنابراین هر نوع مطالبه شهروندان رو نسبت به اون حقوق حقیقی خودشون رو این رو به حساب مخالفت با نظام میدونه و از اونجایی که در حقیقت قانون اساسی این کشور نشأت گرفته از فقه امامیه هست و اونجا هم هر نوع مخالفتی رو حرب و دشمنی با خدا میدونه، بنابراین مخالف خودش رو محارب قلمداد میکنه و به همین جهت هست با توجه به آنچه که خدمتون گفتم که خود رژیم این مجازات رو معین میکنه، معلوم میکنه و بعد کنترلش میکنه، مجازات رو تحت نظر خودش و اون نهاده قضایی که وابسته به نهادهای دیگری مثل وزارت اطلاعات و امنیت، سپاه پاسداران و نهاد رهبری هست که به استناد اصل 110 قانون اساسی تمام اون سیاست‌های کلان مدیریتی و اجرایی رو به یک فرد سپرده. اینها همه به عنوان یک زنجیره هست که میتواند یک مجرم سیاسی رو به وجود بیاره و به تبع اون مجازاتش کنه و این در حقیقت متهمینی که با جرم واهی مثلا اقدام علیه امنیت نظام یا مواردی از این دست مواجه میشن که بعد هم مجازات اعدام رو دریافت میکنن از نابختیاری، نشان از این داره که اولا ارعاب و هراس رو در کل جامعه گسترش بده که مردم دیگه بترسند و نیان مطالبات خواسته هاشون رو عملا داشته باشن. از طرف دیگر با توجه به فلسفه و ساختار این نظام مشخص است که اعدام رو در واقع تقدم اجرای هر مجازاتی برای این رژیم اعدام هست در برابر چنین متهمانی. و از طرف دیگر ما اگر بخواهیم تاریخ اروپا رو به عنوان یک تاریخ عمومی اشاره داشته باشیم، این جرم سیاسی نخستین بار در قانون جزایی فرانسه مطرح شده بود، اون هم پیش از رنسانس و انقلاب و اینها. اما بعداً با توجه به اینکه اندیشمندان بزرگی مثل ولتر، دیدرو، ژان ژاک روسو اینها در رابطه با آزادی بیان شهروندان به گستردگی صحبت می‌کردند و این مورد پذیرش جامعه واقع شد که آزادی بیان یکی از حقوق بنیادین بشری هست و به همین جهت هست که از بعد از انقلاب به تدریج این جرم سیاسی از قانون جزایی فرانسه و دیگر کشورهای اروپایی حذف شد. و با توجه به این موارد میتونم عرض بکنم که جرم سیاسی در ایران به رغم اینکه مجازاتش وجود داره، اما طی این 46 سال هرگز تا کنون نتونستن قانونگذاران در ایران یک تعریف حقوقی تبیین شده و مشخصی برای جرم سیاسی رو معین بکنن و نامفهوم هست. به جای اون مثلا ماده 281 از قانون مجازات اسلامی رو که در رابطه با
مسائل مختلف و جرائم مختلف هست رو تحت عنوان جرم سیاسی اندراج دادن و این برخلاف اون علم حقوق جزا هست که اینها این کار رو انجام دادن. خب در روزهای گذشته هم شاهد افزایش اعدام‌ها در ایران هستیم به دلایل غیر سیاسی و جرایم عمومی که مطمئناً مسائلی مانند قتل و استفاده از مواد مخدر یا قاچاق مواد مخدر یکی از این اتهامات هستش و از عمده‌ترین اتهامات هستش. یکی از مسائلی که این روزها مطرح میشه این هستش که زنان بیشترین دارن اعدام میشن و جنگی هستش که جمهوری اسلامی علیه زنان داره در پیش میبره. این جرایم رو چگونه ارزیابی میکنید؟ اعدام برای این جرایم، در حالی که خود قوانین حکومتی نه تنها بازدارنده خشونت نیستن بلکه خودشون تولید کننده خشونت هستن. زنانی که دارن الان اعدام میشن بیشترشون در خانواده‌های بزرگ شدن که خودشون خانواده‌هایی بودن که خشونت علیه زنان داشتن و جالبه که اگه نگاه کنیم به تعداد اعدامی هایی که در این روزها انجام شده، بیشتر این زنان به قتل متهم شدن، قتل همسرانی که خودشون با خشونت رفتار کردن و این زنان بیشترشون برای دفاع از خود قتل رو انجام دادن. حالا ما نمیخوایم مشروع کنیم قتل رو، حالا چه از سوی زن باشه یا چه از سوی مرد، ولی میخوایم این چرخه خشونتی که حاصل قوانین جمهوری اسلامی هستش رو بیشتر بررسی کنیم. بسیار بسیار پرسش بسزایی هست. ببینید جرایم عمومی که میتونه شامل قتل، سرقت و بسیاری موارد دیگر باشه که در ایران کنونی به گستردگی رخ میده، ما پیش از اینکه به تحلیل اون بپردازیم بهتر هستش که باز دوباره برگردیم به مشکل اساسی و ساختاریمون در ایران که همون قانون اساسی معیوب هست. ببینید در قانون اساسی زمانی که اصل نخستش با یک مذهب و آیینی به نام اسلام شروع میشه و اون رسمیت پیدا میکنه در یک قانون مادر و بعد هم در اصلهای دیگر مثل 3 و 4 به ویژه اونجا به صورت تأکیدی مطرح میکنه که کلیه قوانین، مقررات و آیین‌نامه ها، دستورالعمل ها همه باید بر مبنای فقه اسلامی و موازین اسلام باشه. بنابراین ما در قانون مجازات اسلامی طبیعی هست که ما میبینیم بر مبنای فلسفه‌ای که وجود داره قصاص هست، سنگسار هست، قطع اعضای بدن، تخلیه چشم، اینا هیچ کدوم ربطی به سیستم قضایی نوین و کنونی نداره. اما با توجه به آنچه که پیش از این عرض کردم به تبع اصل 1 و 4 قانون اساسی این قوانین در قانون مجازات اسلامی گنجونده شده. با توجه به اینکه در رژیم نظام پیشین در قانون مجازات عمومی چنانچه زن و مرد مرتکب یک قتلی می شدن مجازات مساوی داشتند و این در حالی هست که در قانون مجازات اسلامی وقتی که یک پدری فرزندش رو میکشه معاف از مجازات قانونی هست و چنانچه به مسئله دیه و اینها مطرح بشه، خب با توجه به اینکه پدر اولیای دم صاحب خون صاحب اون فرزند هست، بنابراین تحت عنوان دفاع مشروع یا همین مسئله اولیای دم بودن خودش یک مشروعیتی برای معافیت از جزا و مجازات رو براش تعیین میکنه. در حقیقت میشه گفتش که چنین پدران یا همسرانی که زنانشون رو به قتل میرسونن تحت عنوان قتل‌های ناموسی یا خانوادگی
در وهله نخست از حمایت 100% قانون برخوردار هستند و با توجه به این مسائل بسیاری از مردان که تندنس و انگیزه ارتکاب قتل نسبت به زنان یا دختران و خواهرانشون دارن، این حمایت قانونی رو برش واقفن، بنابراین انجام میدن. و این در شرایطی هست که یک زن اگر چنانچه با توجه به پیشینه خانوادگی و اون خشونت هایی که در خانواده توسط پدر، برادر و یا همسر دریافت کرده، چنانچه در اثر اون طغیان خشم و وضعیت ناگواری که هرگز اون موجودیتش به رسمیت شناخته نشده یا خشونت ها رو نتونسته به درستی جواب بده، اما در یک جایی فوران میکنه و مرتکب قتلی میشود که میتواند در قالب دفاع مشروع از خود رو بتونیم روش اطلاق بکنیم، اما همین زن به اعدام محکوم میشه. و من میتونم اینجا بگم که ببینید هر قانون اساسی، فارغ از اینکه یک قانون اساسی معقول و منطقی و اینکه مورد حمایت همه مردم جامعه باشه یا اینکه اساسا نباشه، مثل این قوانینی که در حال حاضر در ایران وجود داره، اما فرهنگ منبعث از اون قانون اساسی به تدریج وارد جامعه میشه. ما در رابطه با این مسئله میتونیم یک مثال عینی بزنیم نسبت به اعدام هایی که در ملأ عام صورت میگرفته است که الان هم همونطور که شما هم اشاره فرمودید طی این 2 سال نه تنها بیشتر شده، بلکه به تدریج در شهرها اعدام در ملأ عام رو ما داریم مشاهده میکنیم که دوباره برگردوندن، بلکه از این طریق بتوانند هراس بیشتری رو نسبت به جامعه القا بکنند و جامعه از اون مطالبه گری خودش دست برداره و عقب نشینی بکنه. و این در حالی هست که جامعه کنونی ایران به ویژه نسل جوان دیگه اون جامعه 2 یا 3 سال پیش نیست که بخواد به اون پریود بازگرده و بنابراین تمام این اعدام‌های بی‌رویه‌ای که به طور روزانه حکومت اسلامی مرتکب میشه نشأت گرفته از این هستش که دیگه چون نمیتونه کنترلی نسبت به جامعه داشته باشه، سعیش بر این هست که این سرخوردگی و ورشکستگیش رو در قالب اعدام‌های بیشتر به جامعه نشون بده. و این در حالی هست که ما میبینیم که کشورهای دیگری که با نظام دموکراتیک هستند اما از یک سو یک سری قراردادهای بازرگانی اقتصادی با حکومت اسلامی دارن که خب طبیعی هست اون جنبه در نظر گرفتن منافع ملی خود اون کشورها هست، اما یک مسئولیت بین المللی حمایتی که این دولت ها باید داشته باشن نسبت بهش عمل بکنن این هست که در برابر دولت های سرکوبگر و سفاکی مثل رژیم اسلامی باید با استفاده از مکانیزم های حقوقی موجود مثل اعلامیه جهانی حقوق بشر که حق حیات رو به رسمیت میشناسه و یا دیگر کنوانسیون هایی مثل منع شکنجه یا هر عمل غیر انسانی و رفتار غیر انسانی دیگر رو، اینها باید از این مکانیزم ها در نسبت به رژیم اسلامی برای پاسخگو کردنش استفاده بکنن و صرفاً سیاست رو مقدم بر حقوق ندونن. و این رو ما باید بیشتر در رابطه با این رژیم سفاک به دیگر دولت ها بقبولونیم که باید این اقدامات رو انجام بدن. و در رابطه با جرائم عمومی که شما مطرح فرمودین، ببینید زنانی که در حال حاضر جرم در واقع
حکم مجازات اعدام رو براشون ابلاغ شده. حتی میشه گفتش که با توجه به اینکه بسیاری از اونها با اتهام جرایم مربوط به مواد مخدر اینها دستگیر شدن، که خب ما میدونیم که ریشه این جرائم میتونه در اقتصاد باشه، اقتصاد نابسامان و وضعیتی که خود رژیم اسلامی به وجود آورده. در حقیقت عامل تمام این نابهنجاری های اقتصادی و اجتماعی خود این رژیم هست که بر مردم جامعه تحمیل کرده. بنابراین بسیاری از زنان و مردان با اتهام ارتکاب مواد مخدر و اینها دستگیر میشن و و بعد هم بالاترین مجازات، اشد مجازات که اعدام هست رو براشون قائل میشن. با توجه به اینکه بر مبنای قوانین و مقررات بین المللی اساساً جرائم مواد مخدر مجازات اعدام نداره. یعنی این یکی از اصول ساختاری این قوانین و مقررات بین المللی هست و حتی دفتری در مقر سازمان ملل متحد سالهاست تأسیس شده تحت عنوان دفتر مبارزه با مواد مخدر، که حتی نسبت به اقداماتی هم که رژیم اسلامی در خصوص صدور مواد مخدر به اروپا، امریکا و حتی استرالیا انجام میده رو این دفتر تحت نظر قرار داره و میدونه که وضعیت چگونه است. با توجه به تمام این مسائل در حقیقت همونطور که عرض کردم، از اونجایی که فلسفه اعدام جزو اون ساختار غیر قابل تغییر رژیم اسلامی هست انجام میده و ضمن اینکه ما میدانیم در مقابل این مجازات سنگین البته جایگزین هایی هم داره که میتواند به عنوان راهکار حقوقی ارائه داد نسبت به اینکه این زنانی که اکثرشون هم خانواده دارن، فرزند دارن، همسر دارن، در اون محیط بسیار نابسامان و با یک فرهنگ غیرعادی زندان اون مدت رو در زندان نگذرونن، میتونن در حقیقت قاضی رسته‌ای کننده به پرونده میتونه مجازات جایگزین رو مثلا بودن در منزل، که البته میدونیم که با اطلاع اون رئیس زندان و رئیس بند و اینها هستش، در کنار خانواده بگذرونه، چون نبود طولانی مادر یکی از آسیب‌هایی هست که میتواند به خانواده و به ویژه فرزندان وارد بکنه و میتواند انقدر اثر سوئی داشته باشه که این فرزندانی که از مادر جدا موندن به سمت جرائم خرد کشیده بشن و بعد به جرائم فاحش تبدیل بشه. یعنی تا این اندازه نبود مادر در یک خانواده میتونه آسیب پذیر باشه. بنابراین میتوانند از این راهکار حقوقی جایگزین حبس و اینکه مادر در خانه دوره محکومیتش رو بگذرونه و بیشتر به حیث عاطفی و اخلاقی با فرزندان باشه میتونه پیشگیری بکنه. زیرا که با توجه به آنچه که من خدمتون عرض کردم، همین در حقیقت خانواده آشفته به حیث اینکه یک یا چند اعضای خانواده در حبس و وضعیت نادرست باقی بمونن، خودش یکی از عوامل تولید کننده چرخه خشونت در جامعه هست و این یکی از مواردی هست که من فکر میکنم که
قانونگذاران در ایران در حال حاضر که تا کنون البته نتونستن یک اقدام درستی انجام بدن، بلکه حقوقدانان ایرانی و بین المللی نسبت به این مسائل با جدیت بیشتری توجه نشون بدن و برخوردشون سیستماتیک باشه، نه اینکه صرفا به سطح اون رخدادهای حقوقی نگاه کنن. و این من فکر میکنم بسیار بسیار حائز اهمیت هست که بیشتر راجبش صحبت بکنیم و بیشتر توجه حقوقدانان رو نسبت به این مسئله‌ای که یک جامعه معیوب مسلماً نمیتواند اون زندگی سالم رو داشته باشه و یا بتواند مبدل به یک جامعه سالمی باشه برای نسل‌های آینده. خب شما اشاره کردید به اینکه سازوکارهای بین‌المللی متاسفانه با شرایطی که وجود داره و اینکه روابطی که بین دولت‌ها وجود داره نمیتونه تأثیر داشته باشه در دموکراتیزه کردن قوانین ایران، با توجه به اینکه همه کشورها و دولت‌ها تلاش میکنن بر اساس منافع خودشون داد و ستد داشته باشن. از جمله ما میبینیم که در قبال خشونت‌هایی که در عربستان سعودی وجود داره کاملا سکوت کردن. حالا در قبال ایران حالا شاید گاهن مسئله حقوق بشر رو مطرح میکنن برای اینکه استفاده سیاسی خودشون داشته باشن ازش، ولی در قبال بعضی از کشورها کاملا سکوت کردن. ولی ما میخوایم به مسئله دموکراتیزه کردن ایران بپردازیم و قوانین ایران و راهکارهایی که میشه ارائه داد برای اینکه جامعه رو به سوی جامعه‌ای بهتر و جامعه‌ای واقعا خارج از جامعه‌ای که الان ما باش روبرو هستیم ببریم. بسیار سپاسگزارم از این پرسشتون. ببینید، من فکر میکنم که برای دموکراتیزه کردن یک سرزمینی که ایران هست و بتونه در آینده مثل سایر کشورهای دیگر دموکراتیک باشه و مردمش در واقع در ابتدا اون حقوق بنیادین ماهوی خودشون رو که دارن توسط اون قانون مادر نه تنها به رسمیت شناخته بشه، بلکه اون قانون و اون نظام به این حقوقی که از پیش ما دریافت کردیم احترام بذارن و عمل بکنن. این هستش که قانون اساسی رژیم اسلامی باید تغییر بکنه. این اساس کار هست که البته کافی نیستش. به غیر از این در حقیقت یک همگرایی باید بین اپوزیسیون وجود داشته باشه که کمک بکنن نسبت به اینکه ما بتوانیم این مسیر رو به درستی و از سر عقلانیت خودبنیاد پیش ببریم. بنابراین تغییر قانون اساسی که صورت بگیره و قبل از اون ما یک سری آداب و مقرراتی رو به حیث حقوقی باید در نظر بگیریم که انجام بدیم. ببینید، ما در حال حاضر در دوره گذار هستیم. شما حساب بفرمایید که مثلا دادگاه‌های تریبونالی که چند نوبت در لندن صورت گرفت، درسته که مثل دادگاه حمید نوری نبود که متهمان و بعدم مجرمین بر مبنای حکم دادگاه فیزیکی اونجا حضور داشته باشند، یا دادگاه انقدر به متهم و مجرم فرصت بده که به درستی از خودش دفاع بکنه. دادگاه‌های تریبونال دادگاه‌های تا حدودی نمادین بودند، زیرا که فقط تصمیم گرفتن و تصمیمشون مبنی بر محکومیت کل نظام بوده است. و البته یکی از دلایل مهم این تأسیس و تشکیل این دادگاه‌های تریبونال مسئله اون کمیسیون کشف حقیقت بوده است که اسناد و مدارک متقن قربانیان، خانواده هاشون و شاهدان رو، حالا چه شاهدان مستقیم
و چه شاهدان غیر مستقیم رو در اون کمیسیون در واقع ضبط و مستند کردن و این اسناد و مدارک در آینده ایران در دوره پساگذار و در فرایند عدالت انتقالی و تشکیل اون کمیسیون کشف حقیقت و بعد هم باز تشکیل دادگاه‌های ویژه کیفری میتونه به درستی مورد استفاده اون هیئت قرار بگیره. و بعد هم مسئله کمیسیون مستقل بین المللی کشف حقیقت بود که در نوامبر 2022 در اون سازمان شورای حقوق بشر سازمان ملل تأسیس شد و طی این 2 سال گذشته 3 گزارش بسیار مبسوطی رو ارائه داد که آخرینش هم در رابطه با طرح نور و حجاب اجباری و اینها بود که برمیگشت به لایحه عفاف و حجاب که البته فکر نمی‌کنم در این برنامه امروز ما بگنجه، اما با کمال میل حاضر خواهم بود که تحلیلی هم نسبت به اون بیانیه و گزارش کمیسیون رو بتونیم ارائه بدیم و مردم بیشتر متوجه بشن. و یک موضوع بسیار حائز اهمیتی که در گزارش دوم کمیسیون کشف حقیقت وجود داشت، جنایات رژیم اسلامی رو نسبت به زنان به ویژه تحت عنوان جنایت علیه بشریت و آپارتاید جنسیتی مطرح کرد که این آپارتاید جنسیتی رو حتی این کمیسیون از دیگر دولت‌هایی که حاضر میشن در نشست‌های رسمی سازمان ملل و مجمع عمومی تقاضا کرد که در اکتبر همین ماهی که درش هستیم مجمع ششم کمیته ششم یک در حقیقت اجماعی از دولت‌ها رو کسب بکنه نسبت به اینکه معاهده مستقلی با عنوان آپارتاید جنسیتی تدوین بشه و این میتونه بسیار بسیار حائز اهمیت باشه در همون گذاری که عرض کردم خدمتون، دوره گذار و فرایند عدالت انتقالی که حتی در اون گزارش دوم که مارس 2024 مطرح شد اعلام کرده بود که یکی از مصادیق آپارتاید جنسیتی لایحه موسوم به عفاف و حجاب هست که بسیار بسیار میتونه فاجعه بار باشه با توجه به اینکه 1-2 هفته گذشتم شورای نگهبان این لایحه رو تایید کرد و برای ابلاغ فرستاده به نهادهای حقوقی و این میتونه بسیار بسیار وضعیت بغرنج‌تری رو برای زنان ایران فراهم بکنه که دلیل اصلیش هم مبارزه شجاعانه و هوشمندانه زنان ایران هست که نتونستن در حقیقت بر نمیتابن اون اقدامات فقهی سنتی یک رژیم فناتیک رو که بتواند در رابطه با نوع پوشش یا سبک زندگی و یا هر مورد دیگری که باید در یک جامعه سالم و آزاد وجود داشته باشه، طبیعیه که زنان ایران نمیتونن بپذیرن که غیر از این باشه. بنابراین اینها مواردی هست که در حال تکمیل شدنه و از طرف دیگر خود من یک سری از میشه گفتش که اقداماتی که در حال حاضر روش فوکوس کردم به حیث حقوقی همین مسئله دوره پیشاگذار، هینه‌گذار و پساگذار هست که مربوط میشه به اجرای فرایند عدالت انتقالی در ایران و بسیار نوین خواهد بود که در آینده حتی من فکر کنم الگویی خواهد بود که دیگر کشورها بتونن ازش استفاده بکنن.
مرسی، ممنون بابت توضیحاتتون. زمان ما هم پایان یافت و وگرنه میخواستیم در مورد مسائل دیگه ای هم صحبت کنیم و بسیار عالی میشد اگه توضیحات بیشتری در مورد یک سری از مواردی که به ویژه در بخش پایانی مطرح کردید میشد، ولی برای حتما برنامه‌های بعدی با شما خواهیم بود در این مورد هم. و مرسی بابت اینکه امروز رو با ما بودید. من هم از شما بسیار بسیار متشکر هستم از دعوتتون و امید به برنامه‌های دیگر که گفتگوی بیشتری راجع به مسائل حقوقی اکنونیت ایران داشته باشیم که ارائه بدیم به هموطنانمون در سراسر جهان که هستن. مرسی، ممنون، مرسی.